سلام، به برنامه اوج از تلویزیون خورشید خوش آمدین. در این برنامه گفتگوی ویژه با انجینیر محمد امین کریم، رئیس هیئت مذاکره کننده حزب اسلامی افغانستان داریم. امید تا آخر برنامه با ما باشید. جناب کریم، سپاس که وقت مصاحبه دادین. جهان سپاس. ابتدای پرسش از اینجا آغاز میکنیم که کمیسیون ویژه به خاطر آمدن آقای انجینیر گلبدین حکمتیار به کابل و پایتخت و یک جا شدنش با حکومت، کمیسیون ویژه تعیین شد، اما هر بار تاریخ های متفاوت دادن به خاطر آمدن آقای حکمتیار. تاریخ ها در حتی ماه ها متفاوت شد، در ماه ها روز ها متفاوت شد. ماه هود قلمداد کردند که در 15 هود و یا 20 هود و آخر هود. میخواستم پرسان کنم که آقای حکمتیار چه وقت به کابل خواهد آمدن؟ یک وقت معین تعیین شده یا خیر؟ بسم الله الرحمن الرحیم و با تشکر از تلویزیون وزین شما که این موقع مساعد ساخت تا در رابطه با مسائل روند صلح بین حزب اسلامی افغانستان و دولت جمهوری اسلامی افغانستان صحبت بکنیم. در رابطه با سوال شما عرض بکنم که در این رابطه سه نقطه را میتونیم ما یادآوری بکنیم. نقطه اولی که تعهد و اخلاص مقامات رهبری دو جانب، چی جلالت مآب محمد اشرف غنی و حرکات ما حولشان و چی رهبری معزز حزب اسلامی افغانستان، بدون تردید و بدون شبهات است. اخلاص و تعهد از دو جانب کامل است و ما به این اعتقاد داریم. در بعد عملی موضوع ما دو مشکلی را در رابطه با تعیین تاریخ تخمینی یا دقیق تشریف آوری برادر مجاهد حکمتیار مشاهده میکنیم و ما از ورای مصاحبات وقتاً به وقتاً مطلب گوش زد کردیم. یکی مسائل عملی هستند که باید انجام شود. بله. مثلا تا به امروز که ما شما صحبت میکنیم، محل اقامت برادر مجاهد حکمتیار آماده پذیرایی از اونا نیست. به همین ترتیب قطعه امنیتی که جانب دولت و مقامات امنیتی کشور ما تعیین کردن و تشخیص دادن تا به حال تثبیت نشده و کار عملیاتی خود را آغاز نکرده. این مسائل و خورده مسائل دیگه از ضروریات عملی موضوع هستند. یعنی بخش سیاسی در او مطرح نیست. قسمت دومه که در تشریف آوری برادر مجاهد حکمتیار نقش مستقیم نداره، ولی اقتضای اخلاقی هست و ارزشی. از جمله مسائلی که بارها ما مطرح کردیم، امکان نداره اخلاقاً که برادر مجاهد حکمتیار در کابل تشریف بیارن و حتی یک زندانی حزب اسلامی افغانستان هم رها نشده باشه، در حالی که توافقنامه در این رابطه صراحت تام داره که زندانیان حزب اسلامی افغانستان در مدت 2 ماه بعد از امضای توافقنامه بدون استثناء و با در نظر داشت معیارهایی که تعیین شده باید آزاد شد. بله. ولی تا به امروز ما شاهد آزادی یک زندانی هم نیستیم و امکان نداره که برادر مجاهد حکمتیار در داخل تشریف داشته باشن و مادر زندانی به دروازه دخل باب بکنن و جوی آزی شدن که چرا یک فرزند از اونا از زندان رها نشده. اخلاقا برای حزب اسلامی مؤثر نیست. بله. آقای کریم، به موضوعاتی که اشاره کردیم یک ذره دورتر نریم. در ارتباط محل اقامت و قطعه امنیتی و در ارتباط موضوعات امنیتی و تامین امنیت، خب محل اقامت چندین جای در نظر گرفته شده در شهر کابل و ولایت های دیگر، یا مکفی نیست، کافی نیست به خاطر آقای حکمتیار و هیئتی که با ایشان میان، کسانی که با ایشان میان، و یا محلات دیگر هم در نظر دارین که باید زیادتر در نظر گرفته شود؟ چیگونه؟ در شهر کابل تنها یک محل تثبیت شده و ما دو حولی که متصل به هم هستن مشخص کردیم و تسلیم شدیم و البته این تعمیرات ضرورت به ترمیم دارن و فرش کردن دارن و تثبیت امنیت دارن. این کارها هنوز انجام نگرفته. به می ترتیب شما اشاره کردین دقیقا بر اساس توافقنامه 3 محل برای اقامت موقتی یا دائمی برادر مجاهد حکمتیار رهبری حزب اسلامی مطمح نظر است که به استثناء شهر کابل
در دو محل دیگه این محلها متاسفانه تا به امروز نه تشخیص داده شدن و نه تثبیت شدن و نه تسلیم شدیم. اینا هم یک نکته هستن که از نگاه عملی تشریف‌آوری از اونها را دشوار می‌سازد. در ارتباط قطعه امنیتی در متن توافقنامه چیزی ذکر شده بود که در ارتباط امنیت و تامین امنیت آقای حکمتیار و آمدنشان در بپای تخت چگونه باید تدابیر امنیتی برشان گرفته شود؟ بله، ماده ششم توافقنامه معطوف امی اصل است، مبنی بر این که محلهایی را که مورد اقامت برادر مجاهد حکمتیار قرار می گیرند امنیتش از طرف دولت جمهوری اسلامی افغانستان تامین می شود. بله، و در ارتباط زندانیان که صحبت کردین، خب در موافقتنامه در ارتباط موضوع زندانیان و آزادسازی اسیرانی که در اسیران سیاسی حزب اسلامی از زندانهای کشور به خصوص زندان پلچرخی یادآوری شد، خب مطابق متن آیا فکر میکنین که سهلنگاری از طرف حکومت صورت میگیره و آیا و به نظر شما کارهای پشت پرده جریان داره که نمیخوان که آقای حکمتیار به افغانستان به کابل بیاید؟ هر دوی دلایلی که شما فرمودین میتونه عامل از این مطلب محسوب شود، ولی متاسفانه در این رابطه من ناگزیر از این هستم که یک مقدار صراحت بتون و اوی که متاسفانه دولت مسیری را به خود انتخاب کرده که خودش خود را به مشکل به آنجی ساخته و این ناشی از بیروکراسی فرسوده است که در کشور ما حاکم است و در تمام ابعاد زندگی ما. در رابطه با آزادی اسرا دو راه وجود داشت. یکی که مطابق به کنوانسیون های بین المللی معطوف به تبادله اسرا و تبادله اسرای جنگی مراجعه می شد و افغانستان امضا کننده تمام چارت های و کنوانسیون های سازمان ملل متحد است، من جمله او چیزی که معطوف بر آزادی اسرای دو جانب است. دو جانب درگیر با هم صلح کردن و به متصل صلح می بایست و می باید اسرا و زندانی های هم دیگر آزاد می کردن. این رای اخف اصل بود، چون که در نهایت امر دولت افغانستان متعهد به این است که تمامی زندانی های حزب اسلامی افغانستان که دعوای حق العبدی بالا از اونا نیست، مرتکب جرایم جنایی نشدن، باید آزاد شن و در طول دم آزاد شن. متاسفانه دولت از مسیر پیش رفت که در او ارگانهای بسیار متعدد و کثیری را دخیل ساخت، استر محکمه، وزارت عدلیه، سارنواله، ریاست امنیت، شورای امنیت و بالاخره شخص جناب رئیس جمهور، به این ترتیب که اینا گفتن که ما مطابق به قانون اساسی افغانستان تنها کسانی را آزاد میکنیم که محکوم شده باشند. حال در لیست زندانیایی که ما به دولت ارائه کردیم، یک تعداد از اینا سه دوره محکمه را سپری کردند و بالاخره محکوم شدند. اینها را دولت میتونه آزاد بکنه، ولی بر او هم متاسفانه عمل نشده. ولی کسانی که تنها زندانی هستند و در توقیف هستند و محکمه اول یا دوم یا سوم سپری نکردند، دولت او را بنا بر روشی که به خود انتخاب کرده آزاد کرده نمیتونه. و ای از نگاه ما منطقا یک مشکل خلق میکنه، مبنی بر اینکه شما کسانی را که محکوم شدن آزاد میکنین، ولی کسانی که هنوز متهم هستن و حتی محکوم هم نشدن، اونا را به اساس روشی که انتخاب کردین آزاد کرده نمیتونین. این دقیقا بستن دست پای خود به دست خود است. آیا آقای کریمی موضوعات شریک شده با مقامات حکومتی و جوابی که شما یافتین چی خواهد؟ طبیعتاً این مطالب شریک شده. متاسفانه ما از همکاری کمیسیون رهایی زندانیان دولت شکوه داریم و او است که به استثناء یکی دو جلسه تا به حال اونا حاضر نشدن که با کمیسیون هیئتی که از طرف حزب اسلامی افغانستان پیشنهاد شده بود مسائل شریک بسازن، و چون شریک نساختن، حال وقتی که میبینن متوجه میشن که به این پروسیجری که خودشان در پیش گرفتن ماها چی که ممکن سالها رو در بر بگیرن تا دولت بتونه به تعهد خود عمل بکنه. حال دلایلی که برادران ما در دولت پیش میکنن این است که اگر ما تعداد دیگه از اسرای حزب اسلامی را بخوایم آزاد بکنیم، این زمانگیر است و شما باید اکتفا بکنید به این که ما 50-60 نفری را در اساس حسن نیت، که هم سوال از برمک چرا حسن نیت،
شما متعهد هستین که تمامی اسرا و زندانیان حزب اسلامی افغانستان را در ظرف دو ماه آزاد بکنید. حال به می ترتیب است که من عرض کردم که اونا دست پای خود را خودشان در این رابطه بستن و اگر این گره باز نشه مشکل خلق میکنه. آقای کریم، آن دو ماهی که فرصت داده بودن آیا این دو ماه پوره شده؟ خب ما در اول سپتامبر سال گذشته این توافقنامه را امضا کردیم و در ششمین ماه هستیم. حقیقت امری است که ما هم در دادن لسا تأخیر کردیم و یکی دو ماه از طرف حزب اسلامی افغانستان تلف شد، ولی متاسفانه سه ماه هست که دولت لست اولیه ما را که 488 نفر در بر میگیره در اختیار داره و تا به امروز شما شاهد آزادی یک زندانی هم نیستین. من بر سوء نیت مسئولین کشور تلقی نمی کنم، بلکه متاسفانه چنانچه عرض کردم ناشی از بیروکراسی است که نه تنها در رابطه با حزب اسلامی افغانستان بلکه در تمام ابعاد زندگی ما شما، اجتماعی ما و ارتباط افراد با دولت باش مواجه هستیم. اگر شما بخواید که کپی تذکریتون رو به دست بیارید، شاید به جای 15 دقیقه که در دیگر جای متداول است دو هفته بدوید و هنوز مجبور به دادن رشوت هم شوید. آقای کریم، یک طرف قضیه یا مشکلات و چالش های بیروکراسی در کشور، طرف دیگه شما میپذیرید که حلقات در پشت پرده کار میکنند که نمانند یا نخواهند که حزب اسلامی و به رهبری آقای حکمتیار با دولت یک جا شود، با حکومت یک جا شود، بیاید به داخل افغانستان و داخل پایتخت با حکومت یک جا باشه؟ هیرم شما بله، این تشویش در دوران مذاکرات جدا وجود داشت و عملا ما شاهدش بودیم، ولی در دوران فعلی مشکل است بتانیم که او حلقاتی که کوشش کردند که در افغانستان صلح نبیه و به خصوص با حزب اسلامی افغانستان صلح صورت نگیره در این مسائل به اندازه مؤثر زی دخل باشه. من از موقف گیری جناب دکتر عبدالله در این رابطه رضایت دارم، اونا هیچ اشکالی در این رابطه به خصوص که شما مطرح کردین خلق نکردن و به می ترتیب از دیگر شخصیت های بزرگ که بعضن اشتباه میره که دایی را بتانن مانع یا بخواهن مانع ایجاد بکن ندیدیم، اما در حلقات پایینتر بگم اون اغلب نزدیک به یقین چون این افراد و حلقات وجود دارن. آن حلقات خردتر چی میخواین؟ مقصدشان چی است؟ هدفشان چی است؟ و کدام اهداف خودم میخواین برسانن؟ او جناهایی که منافع گروهی و شخصی خود را با تداوم جنگ تعریف میکنن و افرادی در نظام دارن، طبیعتاً کماکان در صدد زی هستن که مانع تحقق توافقنامه صلح با حزب اسلامی شون و به این ترتیب خدای نخواسته اصل روند صلح بین الافغانی رو مورد سوال قرار بدن. بله، در لیست که شما 488 نفر از اسیران حزب اسلامی را خواستار رهایی شدین، بعضن گفته های وجود داره و بعضن گزارش های وجود داره که کسان از سران و حتی اعضای طالبان نیز در این لیست شما جا داده شده است، آیا شما میپذیرین؟ در این که در این لیست 488 نفری سران گروه طالبان جا داده شده و حتی کسانی که در موقف های دیگر مخالفین مسلح کشور مثل طالبان، من از این که شخصیت های بارز و سران گروه های دیگه من جمله تحریک طالبان در این لیست جا داده باشه با قاطعیت و صراحت تمام رد میکنیم، چون این چیزی وجود نداره و این جز شایعات همون حلقات است که شما پیشتر فرمودین و ما گفتیم که کوشش میکنن که مزاحمت در روند صلح خلق بکنن. اما این که افراد از حزب اسلامی افغانستان به نام طالب گرفته باشن، این ناممکن نیست. وقتی کسی در زندان میگه که من عضو حزب اسلامی افغانستان بودم، هستم و خواهم بود و حزب اسلامی افغانستان از طریق حلقات متعدد خود، قماندانان محلی و شورای ولایتی خود و رهبری خود و کمیسیون عدلی او را تایید میکنه و تضمین میکنه، به نظر من جای شکوک در این رابطه باقی نمیمونه. حالا ای حال ما تقاضا کردیم و از بارها تقاضا کردیم که او افرادی که این اشتباه و شک بالای از ناس اونا را شما کنار بگذارید. تنها او تعداد زندانیان حزب اسلامی افغانستان را آزاد بکنین که دعوای حق العبدی بالا از اون نیست، جرم جنایی مرتکب نشدن و ظاهرا با اسم تنظیم دیگه
زندانی نیستن. کسانی که به نام حزب اسلامی افغانستان گرفتار شده اونا را آزاد بکنید. آقای کریم، لست به می 488 نفر مختصر شده و یا بزرگتر از این هست، لست 1000 نفری و حتی 2000 نفری پیشنهاد شده بود، آیا اون لست چیگونه شد و این 488 نفر کی هستند؟ دقیقا ما یک لست 2600 چند نفری در اختیار داریم، ولی در دوره اول افرادی را پیشکش کردیم که ما از جانب خود با غربیل هایی که داشتیم و فلترت هایی که داشتیم و داریم اطمینان بسیار بلندی داشتیم که اینا واجد شرایط آزادی هستند. آقای کریم، تا چی حد میتونه آمدن حزب اسلامی به حکومت، با یک جا شدنش با حکومت وحدت ملی، تا چی حد در تأمین ثبات و امنیت در افغانستان نقش مؤثر خواهد داشت؟ تشکر میکنم از یک سوال مهمی را مطرح کردین. عرض بکنم اول که ما با دولت یک جا نشدیم، واحد جنایی هم یک جا نشدیم. ما با تحلیلی که از شرایط مملکت خود داشتیم، ابتکار مذاکرات بین افغانی و صلح را گرفتیم و پیشکش کردیم به دولت جمهوری اسلامی افغانستان و از حسن نیت و حسن قضا جناب دکتر محمد اشرف غنی و علاقات نزدیک و همکار از اونا این ابتکار لبیک گفتن و با حسن نیت با ایران با ما همراه شدن و واقعا صادقانه و با تلاش و جدیت و قاطعیت روند صلح با ما یک جا شدن و همکار شدن و کار کردیم. حزب اسلامی افغانستان به خاطر احیای صلح سرتاسری در کشور با دولت افغانستان قرارداد صلح امضا کرده، ولی این به معنای ائتلاف با جنای بر علیه جنای دیگری قطعا نیست، بلکه ایجاد صلح سرتاسری هدف اولی و آخری ماست. بله، آقای حکمتیار به صفت شریک سیاسی وارد پایتخت خواهد شد و یا صفت دیگه را میخواهی که رهبری حزب اسلامی افغانستان را به پیش بره و می صفت را با خود داشته باشه؟ امیر مجاهد حزب اسلامی افغانستان به مثابه رهبر حزب، ولی فراتر از حزب حیث رهبر ملی کشور و یک شخصیت صاحب نفوذ فراتر از تشکیلات حزب اسلامی به کابل تشریف خواهد آمد. یعنی بحث از اینکه شریکت سیاسی را به پیش ببره امکان پذیر است؟ در مسائل سیاسی ایجاد ائتلاف ها یک امر معمول است. در ماده 13 توافق نامه صحبت از این است که آیا حزب اسلامی افغانستان در ساختار سیاسی کشور شرکت خواهد کرد و با چی پیمانه. ما در این رابطه بحث های جدی را هنوز آغاز نکردیم، ولی دوسیه است که در آینده باید است که سر از او صحبت شد و تعامل شد. ما با سه گزینه مواجه هستیم: یا یک اشتراک سمبولیک که یکی دو وزارت سه وزارت به حزب اسلامی افغانستان داده شود و تاثیر عملکرد حزب اسلامی محسوس نباشه، مشهود باشه ولی محسوس نباشه. گزینه دومی است که به حزب اسلامی سهم فعال و مؤثر در ساختار سیاسی داده شود تا مردم ما بتوانند به صورت واضح و محسوس قضاوت بکنن که حزب اسلامی در نظام داخل شد و اینی کارا را انجام داد، خوب یا خراب، ولی بتوانن قضاوت بکنن در مورد عملکرد حزب اسلامی افغانستان. و گزینه سومی است که ما به داخل بیاییم، فعالیت سیاسی خود تشدید بکنیم، صفوف خود متحد بسازیم و خارج از دولت و ساختار سیاسی من حیث یک حزب حکمان، نه یک حزب سیاسی مخالف، بلکه من حیث یک حزب سیاسی فعالیت سیاسی داشته باشیم و منتظر باشیم که از طریق انتخابات که یگانه راه مشروع رسیدن به اقتدار است، از او طریق در داخل جامعه و مملکت خود صاحب احراز موقف شویم. آقای کریم، احزاب موجودیتش در یک کشور و در ارتباط نهادی نشدن دموکراسی در یک کشور نقش اپوزیسیونی هم می داشته باشند. آیا حزب اسلامی هم نقش اپوزیسیونی در ارتباط کارکرد و عملکرد حکومت خواهد داشت؟ یعنی حتما به این معنا نیست که ما با هر چی دولت کرد مخالفت میکنیم، ولی طبیعتا ما مواضع بسیار واضح و روشن در تمام ابعاد سیاسی و اجتماعی داشتیم و این مطلب بر اکثریت قاطع ملت ما مشخص است و مبرهن است.
ما از مواضع خود دفاع خواهیم کرد، از موضع گیری ها و عملکرد مثبت نظام حمایت خواهیم کرد، منافع ملی کشور خود را و ارزش های والای اسلامی را و اساسنامه امرنامه حزب اسلامی را معیار قرار داده به اساس قضاوت و عمل خواهیم کرد. خب هر آن چیزی را که از فهوای گفتار شما گرفتم، محل اقامت تا حال درست تثبیت نشده و مشخص نشده، یک جای در نظر گرفته شده که چیزی را که شما گفتین کافی نیست، قطعات امنیتی بر تدابیر امنیتی درست تا حال در نظر گرفته نشده و آن در جریان است. چیزی که در جریان است و در ارتباط موضوع زندانیان مشکلات و راه حل تا حال در جریان است و کار صورت نگرفته. پس گفتم میتونیم که با این همه چیزایی را که شما گزینه‌هایی را که دادین و کار رویش جریان داره، پس آمدن آقای حکمتیار هم به تعویق افتاد. یعنی مسئولین حزب اسلامی افغانستان در داخل کشور آمادگی میگرفتن برای اینکه برادر مجاهد حکمتیار در همین شب و روز، یعنی نیمه دوم ماه هود، به طرف کابل تشریف بیارن. متاسفانه به خاطر از اینکه حد اقل مسائل ضروری تا به امروز آماده و عیار نشده، تشریف آوری اجنا اجالتا به تعویق افتاده. به مجرد اینکه مسئله زندانی ها، مسائل عملی که عرض کردم، محل اقامت، قطعه امنیتی و بعد مسائل اخلاقی که رهایی زندانیا و اسکان یک تعداد از مهاجری، یا اسکان قهر بلند است، هرچند که تعهد دولت ما است که برای 20,000 فامیل مهاجرین آمادگی گرفته میشه و اونا اسکان و اسکان داده میشن و سرپناه برشان آماده میشه. امروز به خاطر که کارها سرعت لازمی را به خود بگیره و مردم ما انتظار زیاد جهت تشفاری برادر مجاهد حکمتیار نکشن، به همین هم اکتفا میکنیم که مثلا برای 1,000-2,000 فامیل مهاجرین، یک فامیل مهاجرین یک نمره زمینی داده شد. حداقل ما بتانیم بگویم که قبل از اینکه برادر مجاهد حکمتیار تشریف آورد، مهاجرین ما هم، مهاجرین مسلمان افغان ما، صاحب یک نمره زمین شدن و امید از این پیدا کردن که در کشور خود به صورت دائمی استقرار پیدا بکنند. بله، هر زمانی که مسائل عملی شوند، در ظرف یک هفته، دو هفته نهایتاً برادر مجاهد حکمتیار با گمان اغلب در یکی از شهرها در ولایات ما حول کابل تشریف خواهند آورد و بعداً بعد از مدت محدودی به طرف پایتخت روان خواهد شد. آقای کریم، شما قبلا اشاره کردین که بروکراسی و مشکلات در داخل نظام باعث ازی شده که حتی اگر از ساحه حزب اسلامی خارج شویم و امتیازاتی که حزب اسلامی ضرورت دارن و باید در نظر گرفته شده میشد، از طرف حکومت در نظر گرفتن شده، بر مهاجرین عمومی، بر مردم افغانستان، بر کسانی که فعلا از آسیب های جنگ فرار کردن و از صدها مشکل در برابرشان، حتی نان خوردن شب خود ندارن، فکر نمیکنید بر از او رسیدگی نمیشه؟ آن امتیازات را که حزب اسلامی قرار است که برش پیشنهاد شده باید در نظر بگیره حکومت و بر از او باید مکلف است که انجام بده این امتیازات را؟ خب من به شما را تایید میکنم که متاسفانه دولت کمبودی های بسیار زیادی داره در رسیدگی به مردم، ولی به هیچ صورت در توافقنامه صلح بین حزب اسلامی افغانستان و دولت جمهوری اسلامی افغانستان صحبت از امتیاز نیست. شما اگر یک بند از توافقنامه را پیدا کردین که در او حزب اسلامی افغانستان صاحب امتیاز شده، من فرمای شما را قبول میکنم. صحبت در اینجا از اعاده حقوق است، از حد اقل اعاده حقوق است. ما به خاطر از اینکه نمیخوایم مثل دیگران، ولی ما نمیخوایم که به از طریق غصب جایداد بیت المال و یا خصوصی بیاییم و در اینجا یک محلی را اشغال بکنیم و در اونجا دفاتر خود درست بکنیم و محل اقامت خود را. به همین ترتیب ما نمیخواهیم که از طریق ناروا صاحب مادیات شویم که از اون طریق بتانیم امرار معاش مامورین و دفاتر خود بکنیم. من حیث یک حزب سیاسی به مثابه تمام احزاب سیاسی در دنیای دموکراسی و نظام هایی که در اونجا احزاب وجود دارن، حزب سیاسی و در این رابطه حزب اسلامی افغانستان حق داره که یک سلسله امکاناتی را در اختیارش داشته باشه که نه از طریق سفارتخانه ها،
و نه از طریق غصب اموال مردم زندگی معمولی سیاسی خود را ادامه بده. ما میخواهیم که دیگه حزب سیاسی هم در شفافیت تمام از طریق دولت برشان بودجه تخصیص داده شود و در این رابطه حسابده باشن و همچنان که باید حسابده باشن که امکاناتی که فعلا در اختیار دارن از کجا آمده. حزب اسلامی افغانستان نمیخواهد از اون مسیر پیش بره، بلکه یک اعاده حقوق برای یک نظامی است که در اونجا احزاب سیاسی برای ایجاد یک حکومت منتخب فعالیت میکنن. بله آقای کریم، شما قبلا از حلقات در ارتباط مخالفت با حزب اسلامی در درون نظام صحبت کردین، حالا فکر نمیکنین که با آمدن آقای حکمتیار در به کابل و یک در به یک جا شدن که شما پیشتر گفتین در پهلوی حکومت وحدت ملی کار کردن و یا در روند سیاسی داخل شدن، فکر نمیکنین که یک تنش و یک جنجال دیگه را به بار بیارد طرف حلقاتی که شما قبلا ذکر کردین؟ خب او حلقات یک اقلیت محضی هستند که ممکن 2% نفوس افغانستان تشکیل ندن، ولی با شما هم نظر هستم که از اقتدار زیادی برخوردار هستند. طبیعتاً کسانی که در ظلم، در فساد، در غصب، در چپاول بیت المال در طول از 15-20 سال سهم فعال داشتن، از آمدن حزب اسلامی با مشخصات عدالت خواهی و قانون طلبیش طبیعتاً در حراس خواهد بردن. هرچند که ما اونا را اطمینان بدیم اونا این تشویش را می داشته باشن، یعنی بعضی چیزا هستن قابل جمع نیستن. حزب اسلامی افغانستان برای جمع کردن آمده، برای وصل کردن خواهد آمد، اما ظلم و عدالت با هم قابل جمع نیستن، فساد و صداقت با هم قابل جمع نیستن. و به می ترتیب دشمنانی که ما داریم که از قبیل مافیای مواد مخدر با آوردن صلح و ثبات با هم قابل جمع نیستن. این حلقاتی که مصداق ظلم، چپاول و آوردن اعتیاد، دشمن بزرگ ملت ما اعتیاد هستن، اونا قطعی با آمدن حزب اسلامی افغانستان به تشویش هستن و حق بجانب هستن که مشوش باشن. آقای کریم، فکر نمیکنین که نقش به آقای حکمتیار در میان اران چیز رک صحبت های قبلی شما بود که با آمدن آقای حکمتیار روند صلح بیشتر زیادتر خواهد شد و گروه های مخالف مسئله حکومت حتی در بخش از طالبان چون قماندان ها و یا کسانی که در حزب اسلامی بودند در چوکات از او کار میکنند و هم با روند حکومت یک جا خواهد شدند، در روند پروسه صلح یک جا خواهد شدند، این قضیه برعکس نخواهد شد؟ آن دست کسانی که در روند حزب اسلامی کار میکنند و دیدگاه افراطی دارند از کنار حزب اسلامی بدور شوند و با گروه طالبان و مخالفین مسلح یک جا شوند؟ چیزی که مسلم است این که تا به امروز شما نمیتونین یک نفری را هم مثال بزنین که از صفوف حزب اسلامی افغانستان بنابر وجوهاتی که شما فرمودین به صف طالبا یا یک گروه دیگه پیوسته باشه، چون چیز اتفاق نفتاده. اما در عکس موضوع ما به صراحت به شما عرض میکنم که بدها و بیشتر از 100 نفر است قماندانانی که در صفوف تنظیم های دیگه کماکان به جنگ ادامه میتن با ما در تماس هستند و مترصد از این هستند که به روند صلح بپیوندن. در این رابطه حزب اسلامی افغانستان یک برنامه جامعه را به دولت افغانستان پیشکش کرده و در روی میز از اونها گذاشته که نه از طریق کلاشنکوف و جنگ، بلکه از طریق نفوذ و رسوخ مردمی که حزب اسلامی افغانستان داره در ظرف 6 ماه آینده بتانیم تا 50% خشونت هایی که در کشور ما هست تخفیف بدیم و یک برنامه بسیار مهم و حیاتی است برای کشور ما. امیدوار هستم که دولت جمهوری اسلامی افغانستان و دوستان داخلی و خارجیشان با برنامه حزب اسلامی افغانستان لبک بگویند و ملت شریف ما شاهد تخفیف بسیار جدی خشونت ها و جنگ و خونریزی باشند. ما منتظر هستیم، برنامه خود را پیشکش کردیم و انتظار چنین کار داریم و اعتماد داریم که در صورت توافق دولت انشاءالله و تعالی ما در آوردن امنیت از درون کشور نه از طریق معامله با بیرونی ها موفقیت های زیادی برای ملت خود کسب خواهیم کرد. آن دست کسانی را که شما گفتین که از گروه های مخالف مسئله با شما در تماس هستند و میخواین که بعد از اینکه آقای حکمتیار به پایتخت آمد در روند صلح یک جا شوند،
این کسان از گذشته های حزب اسلامی برخوردار بودن و یا نه مخالفین مسلح هستند که در چوکات دیگه حزب در حال مخالف مسلح حکومت شمرده میشن؟ دقیقا یک تعداد قابل ملاحظه از اینا قمندان های هستند که یا خودشان یا ماحولشان یا منطقهشان سابقه حزب اسلامی را داشتن و بنابر ملحوظات خاصه به خصوص ای که حزب اسلامی افغانستان نمیخواست و نمیتونست که توزیع سلاح بکنه و اونا را آشه بکنه، اونا به خاطر دلایلی که به جنگ می رفتن ناگزیر از ایشتن که به صف طالبا پیوندن یا تحریک های دیگه. اونها تعداد کثیرشان آماده از ایستن که به روند صلح حزب اسلامی پیوندن، اما گروه های دیگه قمندان های دیگه هم که هیچ زمان منتسب به حزب اسلامی نبودن اونا هم حاضر هستن که به این روند بپیوندن و این دینامیزم تعقیب بکنن. مسیر که ما به شما عرض کردم یکی از پایه های اصلی از آمدن داوطلبانه این قمندان هستند که در داخل جنگ میکنن و وابستگی خاصی به بیرون ندارن. بله آقای کریم، به موضوع خوب اشاره کردین. آیا در روزهای اخیر، در ماهای اخیر، در سالهای اخیر واقعا چیزایی که گفتم میشه، گزارشایی که موجود است که حزب اسلامی از توانایی و اقتداری که در گذشته ها داشت برخوردار نیست و آن بودجه که در اختیار سابق قرار داشت و میتونست که تمامی نیروهای خود در سطح افغانستان در جاهایی که مشخص شده بود حمایت کند، حمایت کرده نتانست و در نهایت یک عده زیاد از صفوفش از کنارش دور شد و با مخالفین مسلح و یک کسان با حکومت یک جا شدند. آیا توانایی حزب اسلامی کم شده بود؟ ببینید، در این دو سه نقطه نهفته است. نقطه اولی که حزب اسلامی افغانستان که به اصطلاح بنیادگذار جهاد فعلی در مقابل اشغال سال 2001-2002 بود، در بادی امر قطعا تصمیم به این نداشت که جنگ جبهه‌ای برام اندازه و دلایل متعدده داره. یکی از دلایل عمدهش است که ما کاملا واقف بودیم که جنگ جبهه‌ای باعث تلفات بسیار وسیع مردم ملکی ما میشه. بر علاوه از اون مصارف بسیار گزافی را اقتضا میکنه که حزب اسلامی افغانستان در اختیار نداشت و حتی اگر میداشت هم آرزو نداشت که تحت شرایط خاصه کمک دریافت بکنه که او با منافع ملی کشور ما در تقابل و تزاحم باشه. بله. اما بله. نقطه دوم یست که 95% نفوس حزب اسلامی افغانستان در داخل کشور هم. و اینها ما ممکن است در حد اکثر 5% متحدین جوان خود و جبهات جنگ های چریکی سبب داده باشه. 95% افراد ما در داخل کشور بودن. اینها البته عمدتا مظلوم بودن و محروم بودن، اما یک تعداد به خاطر حفظ هویت حزب اسلامی و از طرق دیگه برای رسیدن به اهداف حزب اسلامی در داخل کشور فعالیت کردن و فعالیت چشمگیر و لیلایل هم قناعت بخش داشتن. اونا کماکان در صفوف حزب اسلامی افغانستان هستن و اینجا قدرت و نفوذ حزب اسلامی افغانستان به آمار به اصطلاح احتمالی تثبیت نمیشه، بلکه امیدوار هستیم که به زودترین فرصت ممکنه انتخابات پارلمانی شروع شود و در اونجا در صورت شفاف بودن انتخابات قوت و نفوذ حقیقی و واقعی حزب اسلامی افغانستان برای شما و کسانی که علاقه‌مند هستند مشخص شود. بله آقای کریم، اگر یک به گذشته تاریخی برگردیم، از زمان حکومت سردار محمد داود خان حزب اسلامی به جنگ ها پرداخت، در جهاد پرداخت، بعد در افغانستان، در پاکستان، خب نیروهای زیاد داشت در سطح افغانستان. بعد از او حزب دموکراتیک خلق افغانستان جبهه‌گیری همیشه دوام داشت، دولت مجاهدین سر اقتدار آمد، جنگ‌های داخلی ما جریان داشت، حزب اسلامی در جبهه مخالف قرار گرفت و بازم جنگ‌های جریان داشت و بعد از اون در وقت زمان طالبان خب یک زمان خاموش شد، در یک حد کارها به جریان گشت. و در یک طرف دیگه قضیه بیاییم که آقای حکمتیار 3 بار صلح هم داشت با حکومت در دوران گذشته و حتی چند بار به صفت صدر اعظم افغانستان هم معرفی شدن.
این بار چی تضمین وجود داره که آقای حکمتیار اگر به افغانستان با حکومت یک جا میشه دوباره بازم اندکترین ناسازگاری باعث از این شوه که باز هم کنار بگذاره اما تعهدات و توافق نامه را و بازم با در از کنار حکومت به مخالفت به حکومت بپردازه؟ ایجاد ابتکار صلح و روند مذاکرات صلح نه از روی کراهت و جبر بلکه از طریق تقاضای حزب اسلامی افغانستان صورت گرفته چنانچه به شما عرض کردم. بنابراین این حالت بر ما مجبور نبودیم که در نظام داخل شویم و وقتی که مجبوری رفع شد از نظام کنار بریم. آنچه شما فرمودین من از شما یک سوال میکنم از طریق تلویزیون وزین شما و همکار شما یک سال یک و نیم سال قبل من جواب دادم که وقتی که سازمان جوانان مسلمان در صحن پوهنتون ایجاد شد یک مبارزه اسلامی ضد استبدادی بود و از او تاریخ از زمان حکومت محمد ظاهر خان تا به امروز اگر شما یک نظام مشروع قانونمند و منتخب را سراغ دارین در طول این مقطع و با نظام هایی که شما اعتراض کردین بدون شک مبارزه حزب اسلامی را میتونین محکوم بکنین. ما به خاطر نظام قانونمند اسلامی و نظام منتخب اسلامی مبارزه کردیم و متاسفانه تا به امروز شاهد از اون نبودیم. نظام نوین شما نظام منتخب و نظام که چیزی را که حزب اسلامی خواستارش است میبینیم؟ ما خواستار اعاده و تحکیم حاکمیت ملی خود، اعاده نظام قانونمند اسلامی و تعمیم و اعاده عدالت در ابعاد اجتماعی، سیاسی و اقتصادی هستیم. در این سه بود، در هر سه بود از این نظام فعلی مشکلات واضح داره. ولی یک واقعیتی هست. بله در افغانستان انتخابات صورت گرفت. متاسفانه با نتایج انتخابات عطف توجه صورت نگرفت و یک نظام به وجود آمد که حتی یکی از دو پایه تشکیل دهندهش او را منتخب مردم تلقی نمی کنه. حزب اسلامی افغانستان نتایج انتخابات افغانستان را پذیرفته و معتقد است که یگانه راه رسیدن به اقتدار مشروع روند انتخابات است. آقای کریم به پرسش قبلیم برمیگردم، آیا امکانم که نداره که با اندکترین رنجش بازم آقای حکمتیار گفتم از کنار حکومت به مخالف حکومت تبدیل شان؟ خب دخول در حکومت و یا خروجش امر بسیار طبیعی است، سیاسی است، در همه کشورها اتفاق میفته. یک روند سیاسی است، اما روندهای دیگه مثل نظامی و مشکلات امنیتی. من مطلب شما را گرفتم. تصمیم حزب اسلامی افغانستان قطعی است که مبارزات آینده از طریق حزب اسلامی افغانستان از مسیر سیاسی میگذره، مسیر مسالمت آمیز سیاسی. ما بارها عرض کردیم و باز تکرار میکنیم که تا حضور آخرین سرباز خارجی در کشور خود ما مبارزه خواهیم کرد به خاطر تعمیم حاکمیت ملی کشور و استقلال کامل کشور در بعد سیاسی. اما این مبارزه سیاسی خواهد بود مگر اینکه خدای نخواسته چنانچه در دورانهای شما گذشته یاد کردیم ما دیگه هیچ رایی نداشته باشیم، یعنی حزب اسلامی افغانستان نتونه مثل که امروز با صراحت همین جمله را عرض میکنه، همین جمله را تکرار کردن است. یعنی کسی مانع ما شاید بگه که شما حق ندارید بگوین که نیروهای خارجی بالاخره باید کشور ما را ترک بکنن. روزی که ما را نگذاشتن حرف بزنیم و دعوت بکنیم دیگر رای به ما باقی نمان، طبیعی است که او دفاع مشروع از موجودیت است. ولی تصمیم ما قطعی و انشاءالله تعالی برگشت ناپذیر است برای که ما مبارزات سیاسی مسالمت آمیز در داخل کشور خود داشته باشیم. آقای کریم، من حیث پرسش آخری یا پایانی برنامه، به یک بارگی چی شد که حزب اسلامی خواست با حکومت یک جا شوه و شرایط را که گذاشته بود در ابتدا و شرایط آهسته آهسته خورتر شد و حتی که در چند پیش از لست سیاه آقای حکمتیار حزب هم نمیشد اما آقای حکمتیار گفت که ما با حکومت یک جا میشم، به یک باره که چی شد نزد مردم پرسش پیدا شده؟ خیلی خوب تشکر میکنم شما. باز هم تکرار میکنم که حزب اسلامی افغانستان با حکومت یک جا نشده. ما قرارداد صلح را بسته کردیم مبنی بر این که همین امضا شدن قرارداد هم یک جا شدن نیست. بله اما در اصل سوال شما
یک کلمه را شما استفاده کردن که خورتر شد و خورتر شد. حقیقتا این اشغال کشور ما بود که خورتر شد و خورتر شد. ما در مقابل یک اشغال واضح و آشکار مخالف تمام قوانین بین المللی و اقتضای اسلامی و عرف افغانی قرار گرفتیم و ناگزیر و محکوم به این شدیم که مبارزه مسلحانه بکنیم. در زمانی که کشور ما در کشور ما بیش از 95% نیروهای خارجی بیرون شدن و اشغال واضح و آشکار نظامی و سیاسی مبدل به یک حضور نظامی شده، اقتضای چگونگی مبارزه را زمان و مکان تعیین میکنه. به این ترتیب نیست که یک تنظیم تمام عمر فقط جنگ نظامی بکنه و برخورد داشته باشه یا تنها در سیاست دست داشته باشه. بر ما جنگ تحمیل شد و وقتی که اشغال خورتر و خورتر شد و ساحه بر ما فراختر و فراختر شد به خاطر تداوم مبارزه ما از طریق سیاسی، طبیعتاً ما به اون مسیر را آوردیم که خواست ملت ما، اقتضای منافع ملی کشور ما و مطابق به مرامنامه حزب اسلامی افغانستان بود. در بعد از شکست طالبان و استقرار نظام نوین در افغانستان، آقای کرزی بارها صدای صلح و دست دوستی به طرف تمامی مخالفین مسلح کشور دراز کردن، از آن جمله حزب اسلامی. در آن وقت چرا لبیک گفته نشد برای خواسته های آقای کرزی؟ من کسی هستم که بر اولین بار از طرف حزب اسلامی افغانستان در رأس یک هیئت به کامل آمدم که با جناب رئیس جمهور کرزی در سال 2010 پیشنهاد صلح دادم و با یک طرح مشخص و با سندی که مشهور به میثاق ملی نجات بود با اونا پیشکش کردم و تمام رهبران سیاسی افغانستان بدون استثنا این طرح پیشکش کردم، ولی متاسفانه توفیق چندانی در این کار نداشتم. هیئت حزب اسلامی در همون زمان هم آگاه به این بود که متاسفانه جانب مقابل ما یا نمیتانه و یا نمیخواه که به امر صلح لبیک بگویه. یگانه کسی که در اون زمان ما علاقمند صلح یافتم و اشتیاق زیادی در ایرا داشت ولی متاسفانه اقتداری نداشت، شخص دکتر سید محمد اشرف غنی بود که در اون زمان هیچ نقشی نداشت، ولی کسی بود که من برای اولین بار ملاقات میکردم و اشتیاق بسیار زیاده در امی تعامل و امی پیشنهادی که حزب اسلامی برای صلح داشت از خود نشان داد و امو ارتباطات و امو اشتیاق منتج به این شد که بالاخره لیلی هم ما تانستیم در چند ماه پیش توافقنامه صلح با دولت جمهوری اسلامی افغانستان وقت امضا بکنیم که شام در سر اقتدار بودن. تشکر از اینکه فرصت به ما دادین. سپاس از شما. و تشکر از شما بینندگان گرامی که تا این دم با ما همراه بودید. تا دیدار بعد، خدا نگهدارتان. تشکر.